سلام، من سینا ولی الله شگفت زده هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های شگفت انگیز چند شنبه از MBC پرشیا در خدمت شما عزیزان شگفت زده هستم. البته الان در سراسر جهان همه شگفت زده هستن ها. میدونید چرا؟ دکتر بهرام عین‌اللهی وزیر بهداشت، سرعت واکسیناسیون در ایران غربی‌ها را شگفت زده کرده است. بله، البته این دیگه واکسیناسیون عمومی نیست، اپیلاسیون بین‌المللیه. پشم و پیل همه سالن‌های زیبایی و مرکز لیزر در غرب ریخته. البته نه به خاطر سرعت واکسیناسیون، از شدت گندگوزیسیون. چه منابع نزدیک به شورای عالی امنیت ملی حمله سایبری به سامانه سوختگیری در پمپ بنزین ها رو تایید کردند. جزئیات این حمله سایبری و منشأ اون در دست بررسی است. خدایی شگفت انگیز نبود؟ این در حالیه که یه سری از دلسوزان مردم اروپا و آمریکا در کشور چند هفته پیش با دبه‌های 20 لیتری بنزین رفته بودن دم سفارت بریتانیا. بسیج دانشجویی دانشگاه امام صادق تعدادی گالون سوخت را به سفارت انگلستان در تهران اهدا کرد. خب کل دنیا در بهت و حیرته که اینا که اینقدر شدید گندگوزی میکنن چجوری ماتحتشون جر نخورده تا حالا. البته شاید هم خورده، دارن براش برنامه‌ریزی میکنن. احمد کریمی مدیر پروژه واکسن فخرا از برنامه‌ریزی برای توقف تولید این واکسن در ایران خبر داد. واسه تولید نکردنش دارین برنامه‌ریزی میکنین؟ یعنی برنامه میریزید که چجوری تولیدش نکنین. خب همون اول واسه تولید کردنش برنامه‌ریزی میکردین بهتر نبود که الان مثل خر تو گل نمونی؟ حیف واکسن به این خوبی و با کیفیتی نی؟ واکسن فخرا از یکی از واکسن‌های بسیار خوب و با کیفیت بسیار بالا هست. راست میگه، واقعا واکسن خوبیه. همین که خدا رو شکر به مرحله تولید نرسید و مردم مجبور نشدن بزننش، یعنی واکسن خیلی خوب و بی‌آزاریه. خداییش دم تولید نکننده هاش کرد. یه گوشه نشستن بودجه‌شون رو میخورن، کاری هم با کسی ندارن. برعکس این برکتی‌ها. بنده خودم عرض میکنم اگر قرار باشه واکسن بزنم که نمیزنم، بزنم اگر بخوام بزنم ایرانی هم هر ایرانی رو نمیزنم، فقط برکت. بله، ایشون اصلا زدن واکسن تو کارش نیست، چون تخصصش در زدن یه چیز دیگه است. زر، منحرفا، اون مال شباس. خیلی هم خوب میزنه اتفاقا. اصلا استاد زدنش همین ایشون. همچنان در مورد زر داریم حرف میزنیم ما. الان که ایشون واکسن برکت هم تایید کرده، خودش خیلی خوب و تاثیرگذاره. مردم کاملا از دودلی در اومدن. یعنی الان حاضرن آمپول هوا بزنن ولی واکسن برکت نزنن. همه کارمون شده کرونا رو بدین دست ما حل میکنیم. کرونا رو بدن دستت؟ هرچی که با که شروع میشه رو که نمیتونن بدن دستت. حکیم بزرگ، کرونا ویروسه، چیز قابل لمسی نیست. بگرد یه چیز کهدار دیگه پیدا کن، اونو بگیر دستت حلش کن. فقط برای حلش از روش استعمال روغن بنفشه استفاده نکن، دردش زیاده. اینا یه ویروسی رو در جهان خواهند آورد. اون ویروس که بیاد قطعاً بدونید که مثل برگ درخت همه میریزن، میمیرن تو خیابون، میریزن زمین، هیچ کم نمیتونه اینا رو نجات بده. هر کی واکسن زده باشه به جز واکسن برکت. خداییش این یه حرفش درسته. کسی که برکت بزنه اون نمیره خیلی سخت جونتر از این حرفاست که هر ویروسی حریفش بشه. طرف اگه قرار بود بمیره با تزریق واکسنی که یه عده با دمپای ابری توی دیگه کله پزی با دست نشسته درستش کردن، میمرد دیگه قاعدتا. خواهش میکنم از کسانی که واکسن خارجی رفتن زدن یه زحمت کوچولو بکشن. اولین مرکز حجامت برن، یه حجامت خوب بکنن، خطر رو رفع کنن. یعنی واکسنی که میزنن تو بازو از تو کمر میاد بیرون؟ شیرموزه مگه؟ 40 سال غذای ما توسط WHO، این تشکیلات‌های مخوف آمریکایی، کلاً فاسد شده. غذای فاسد؟ دیگه شمایی که پشکل خر رو میسوزونی با این اوت کلمبو میکنید، شاش شطور این شربت سکنجه می سر میکشید، حرف از تغذیه مناسب نزنید تو رو خدا.
اصلا سازمان بهداشت جهانی گفته غذای فاسد بخورید. اوکی، گوه اضافه رو کی گفته بخورید؟ PCR هایی که میگیرن و آزمایشاتی که میگیرن و همه این مسائل، ما به ادله قوی میگیم همه اینها کرونا را به اشتباه مثبت نشان میدن. ما از پرتقال تست گرفتیم مثبت در آمده، از بز، از ماهی تست گرفتیم مثبت در آمده. از بز تست گرفتین؟ از ماهی؟ خب شما که اینقدر زحمت کشیدید خودتون هم تست میگرفتین ما ببینیم الاغان PCR شون مثبت میشه یا نه؟ به هر حال همونطور که میدونیم هر تحقیق پزشکی نیاز به آزمایشات حیوانی مفصل داره. اینایی که میخوان به وبا کرونا گرفتار نشن مرتب موهای سرشون را شانه کنند، هم باعث زیبایی و هم پیشگیری از کرونا است. باعث زیبایی هم میشه. این کلا کرونا رو با یه بیماری دیگه اشتباه گرفته انگار. اوایلش فکر میکرد انگل یا کرمی چیزیه میخواد پنبه تو ما تحت ملت کنه. الان هم که فکر کرده موخوره یا شپشه میگه شونه بزنید. خلاصه اگه فردا شامپو ضد کرونای صحت با عصاره روغن بنفشه اومد تو بازار، بهنوش بختیاری هم تبلیغش کرد نخرین. آیت الله تبریزیان از اساتید مشهور طب سنتی گفته که هر کسی واکسن بزنه هم جنسگرا میشه. این لامصب اصلا نمیدونه واکسن رو دقیقاً کجا میزنن. ولی به هر حال اگه اینجوریه که کاش حداقل به مسئولین خودمون واکسن نمیزدی دیگه. اینا همینجوری در حالت عادی با جنس مخالف مشکل دارن دیگه، وای به حال اینکه یه دستم بشن. محمد سعیدی در دیدار با وزیر بهداشت با تاکید بر اهمیت رعایت حدود شرعی در تزریق واکسن گفته تا جایی که امکان داشته باشد در زدن واکسن افراد همجنس واکسن ها را تزریق کنند و اگر اضطرار هم شد فیلمبرداری و پخش نشود. خب راست میگه دیگه. یه نفر فتیش واکسن داشته باشه فیلمشو ببینه آنتی بادیش بپاشه به سقف مثلا. اونجا سازمان صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران پلی بوی که نیست که. مردا با مردا، زنان با زنا. اونجوری فیلم واکسیناسیون که خوبه دیگه، هیچ صحنه‌ای تحریک کننده نیست. این واکسن بد چیزیه. البته توی تلویزیون ما سالهاست که مردا با هم ور میرن، زنا با هم، طبیعیه. که این نشون میده واکسن کرونا رو سالها پیش به دست اندرکاران صدا و سیما تزریق کردن. دیگه از فردا اگه بچه‌تون گفت بابا بزن شبکه 3 یه چک افسری بخوابون تو گوشش. شما نمیدونین چرا زدین ولی اون میدونه چرا خورده. این الان مراسم تکریم و معارفه بود یا تنبیه و معارفه؟ اینجوری کسی که قراره یه استان ازش حساب ببرن و معارفه میکنین؟ به عنوان کتک خور؟ این دیگه الان مبصر کلاس اول دبستان هم بذاریش کسی آدم حسابش نمیکنه. حالا هر چقدر سعی کنه ماله بکشه رو قضیه. امروز در آیین معارفه و تکریم این جانب در تبریز یه اتفاقی افتاد. حالا ایشان اعلام کرده بعد از دستگیریش گفته که من خانمم بردم در یکی از مراکز به اصطلاح واکسن، اونجا یه آقا به خانم من واکسن داده. به این علت من ناراحت شدم اومدم این کار انجام بدم. یه مرد به زنش واکسن زده، این زده تو گوش تو؟ قاعدتا بعد میزد تو گوش وزیر بهداشت که. بعدش هم این یارو خیلی قاطی بود. دلیل همچین کشیده آبداری در حد واکسن زدن نیستا، بوی آمپول بازی و فرزندآوری و این چیزا میاد. به نظر شما چرا برخی سیاستگذاری ها در خصوص فرزند آوری به نتیجه نرسیده؟ والا دقیقا نمیدونم، این سوال خیلی کارشناسیه، ولی شاید اون نقاطی که باید هدف میگرفتن رو خوب پیدا نکردن. یکی از نقاطی که باید هدف میگرفتن کله پوک خود تو بوده. مگه چند تا نقطه است؟ نامردا فقط یه نقطه رو به ما یاد داده بودن برای فرزندآوری، بازم بوده؟ میگم اینا چجوری 11 تا بچه پس میندازن؟ نگو از هر نقطه و سوراخی اینا یه بچه کشیدن بیرون. برای همینم بهشون جایزه میدن. یکی از کارهای خیلی خوبی که تو این تهدید شده بحث زمین 150 متر تا 200 متر که به کسانی که فرزند سوم به بعدشون به دنیا میاد داده میشه. کمر سفتر املاک بیشتر، این هم شعار طرحتون میتونه باشه. فقط خدا به خیر کنه آخر عاقبت مملکت با این طرح،
چون به زودی نصف مملکت رو باید بزنیم به اسم اون پدر تلمبه ایران با 13 تا بچه‌اش. با این فرمون تا 4-5 سال دیگه ثروتش از ایلان ماسک هم میزنه بالاتر. این طرح هدفش 3 فرزنده. بدین معنا که در واقع 10 میلیون تومان برای فرزند اول، 20 میلیون تومان برای فرزند دوم، 30 میلیون به همین ترتیب 10 میلیون اضافه میشه. خیلی هم همچین طرح بدی نیست وسوسه شدم. واقعا این که میگن هیچ جا مثل ایران نمیشه پول در آورد درسته ها. همه جای دنیا واسه ثروتمند شدن دل کندن از تخت خواب نیاز اولیه است. اینجا دل نکندن از تخت خواب. در آینده راه اندازی آزمایشی خواهد شد. موضوع رمز ارز ملی خواهد بود که در حال حاضر در بانک مرکزی در حال بررسی هست. به رمز ارزمون قرار رقیب اصلی بیت کوین بشه. اسمش هم احتمالاً بذارن ریت کوین که به خوبی نمایانگر وضعیت اقتصادی کشور و بانک هامون هم باشه. آقایون بانک ها، من هم به بانک های محترم و استان میگم هم به سراسر کشور، به هیچ عنوان نباید هیچ بانکی که بانک میخواد تملک بکنه موجب تعطیلی بانک بشه. آقایون بانک ها؟ نه ببینید ایشون منظورش از آقایون بانک ها بانک نیست. یعنی اصلا یه جورایی این بانکی که میگه بانک نیست. اگه بانک مثل اون بانک نیست، هر بانکی مثل اون بانک نیست، هیچ بانکی مثل اون بانک نیست. این جانب افسر نگهبان جمعی اداره کل حفاظت فیزیکی و فنی تشریف فرمایی مدیریت محترم بانک ملی ایران جناب آقای دکتر فرزین را به بانک ملی ایران خیر مقدم عرض می‌نمایم. اونایی که بدون تشریفات نظامی اومدن میلیاردی چاپیدن رفتن. این یکی که از طرز اومدنش معلومه تا تامبون یکمون رو نکنه نبره کانادا بیخیال نمیشه. یعنی اومده کار دولت رو کلی جلو بندازه. در واقع این سفرها من فکر می‌کنم حداقل 1 سال کار دولت رو جلو میندازه. حداقل همون کار جولت در واقع. کار جولت که هیچی، کار ما هم جلو میندازه خداییش. یعنی من این هفته چون هیچ سوژه‌ای نبود خیلی نگران مونولوگ بودم که یهو دیدم به رئیس جمهور عزیزم قراره بره اردبیل. فقط کاش مسئولان تعداد استان‌ها رو یکم بیشترش کنن. چون این فصل ما 40 قسمت برنامه داریم ولی 32 تا استان بیشتر نداریم. سوژه کم میاد اون هفته‌های آخرا. سلام علیکم آقای الله، حال شما چطوره؟ حالت خوبه؟ کیفین احوال نجورده؟ کیفیت کوفته؟ سلامت. تو توی فارسی حرف زدنش به آنگوزمان میفتی. بعد سویش کردی رو ترکی؟ البته خداییش از اون مشاور اقتصادیش بهتر ترکی حرف میزنه. از آقا مهدی واکری که وقتی از خاکریزهای دشمن عبور میکرد میگفتم آقا مهدی یا ساشین آذربایجان. واقعا استعدادهای محسن جان تلف شده با این سمتی که بهش دادن. مشاور اقتصادی چی آخه؟ این کمش بعد میذاشتین سفیر ایران در ترکیه. یا حداقل به عنوان یکی از مفاخر ایران میذاشتینش تو موزه. مفاخر بزرگی این منطقه دارد که اینها علمای عامل واصلند. محقق اردبیلی، مقدس اردبیلی. بله، ما در بین مشاهیر و مفاخرمون یه محقق دستبیلی هم داریم که وقتی میخواد بره سخنرانی کنه نمیره یه سرچ تو گوگل بزنه بفهمه محقق اردبیلی و مقدس اردبیلی جفتشون یه نفرن. ما در زمان خودمون اونها رو درک نکردیم، نه مقدس اردبیلی رو ما درک کردیم نه محقق رو. شاید چون جفتشون یه نفرن نتونستی درکشون بکنی؟ چون ما هم هیچ وقت تو رو درک نکردیم. هیچ وقت درک نکردیم چرا با 6 کلاس سواد سعی می‌کنی در مورد همه چی حرف بزنی. نه لوکوموتیر تو درک کردیم، نه مگاواماتو، نه پرپکان تو. بابا یه سری مباحث رو بذار وقتی معلمتون بهتون درس داد بعد بیا در موردش حرف بزن دیگه. مجبوری مگه؟ اعصاب ما رو هم می‌ریزی. سلام علیکم. احوال شما شاید خانم؟ خیلی خوش اومدید. ما واقعا این کاری که داریم میکنیم اشتباهه ها. چرا باز؟ نه اصلا اشتباهه دیگه. نشستم توی ایراد. نه واقعا خب آخه آدم میبینین در اخبار تلویزیون صحبت‌های عزیزان، کارشناسان اینا خب حتما یه چیزی میدونن دیگه. میگن چی؟
تو نباید اصلا اینقدر نزدیک به من بشینی. اگه واکسن زدن که برای سلامت خطرناکه دیگه، اجرای برنامه که دیگه خیلی. سیامک جان تو بیا بشین اینجا، شادی برو بالا. تو امنه، من امن نیستم فقط. خطرناکه دیگه، تو اصلا چشای خودتو نگاه کن. خطرناکه؟ برای من که هست. متشکرم، خیلی ممنون. چجوری میشه این قضیه رو حلش کرد؟ نمیدونم. اول بریم یه چیز میز ببینیم بعد برگردیم. آره. بله، بریم چیز ببینیم. امتحان به این سادگی رو شیش شدی؟ خاک بر سرت. با همین فرمون پیش بری حتما رئیس جمهورم میشی. تو هم که شدی 25 صدم. ای خاک بر اون سرت. اون 25 صدم من به خاطر این دادم که اسمتو درست نوشته بودی. تو هم که همون اسمت هم درست ننوشتی. هی بچه خرخون، مگه نمیگم نخواب رو برگرد؟ بعد جلسه دارم برات. چه رشته‌ای قبول شده؟ همونی که دوست داشتم. چی؟ مهندسی گشت و قدرت. منم کارشناسی ارشاد. اوف اونجا رو جون. فکر کنم بچه‌های رشته تذکر لسانی باشن. خب به سوال توجه کنید. با توجه به تصویر به سوالات زیر پاسخ بدید. اگه مانتوی دختر 3 سانتی متر بالای زانو و میزان عقب رفتگی روسریش 5 سانتی متر باشه، نیروی کششی لازم برای انداختن دختر به داخل ون را محاسبه کنید. ب. در صورتی که 3 دختر دیگر نیز به داخل ون کشیده شوند، ماشین باید با چه سرعتی حرکت کند که ظرف 2 ساعت به بازداشتگاه برسد؟ جیم. فرمول بهینه‌سازی تعداد ضربات بهینه باتوم با رسم شکل توضیح داده شود. چی کار کردی امتحانو؟ خیلی سخت بود. نامرد از پاورقی سوال داده بود. این کیه؟ گیتار؟ موهاش چرا اینقدر بلنده؟ فرق وسط هم که داره. بچه‌های دانشگاه هنرن. متاسفانه همشون همین جوری هم. بیا به عنوان پروژه اینو ارشاد کنیم، ارائه بدیم به استاد. خب شاید یه اتفاق باحال دیگه هم افتاده. باحال که چه عرض کنم، خنده داره بیشتر. باحال زیاد نیست. هفته گذشته که ما یه تیکه از برنامه شهاب حسینی رو کات کرده بودیم برای نشون دادن سانسور و شوخی کردن با سانسور، سیاه‌سفیدش کرده بودیم، مدل چارلی چاپلینش کرده بودیم. آره. و توش هم یه دیالوگایی رو به شوخی گذاشته بودیم. خیلی اعتراض کردن کجای برنامه شهاب شبیه برنامه توه؟ شوخیه. این شوخیه به اضافه این که من خیلی قبل، یعنی همون موقع که شهاب برنامه رو شروع کرده بود، همون اپیزود اول که رفت، من اصلا توی یک برنامه خبری، برنامه فرداد فرزاد، تو تیتر اول گفتم اصلا اینو. گفتم این برنامه شبیه برنامه ما نیست، اینقدر نگید برنامه شبیه شماست، برنامه شبیه شماست. 600,000 تا از این برنامه شبیهش رو درست کردن با میز و مبل و مهمون و همه اینا. شهاب هم حالا چون پشت میز نشسته و یه صندلی کنارش گذاشتن، دلیل نمیشه از برنامه من تقلید کرده باشه. برنامه ما هم تازه یه برنامه کپی رایت شده است. نسخه های آمریکاییش که 60 سال 70 ساله که دارن تولید میکنن، اصل کاریا هستن که این برنامه ها رو راه اندازی کردن. هیچ کدوم از این برنامه‌ها شبیه هم نیست. اینو شوخیه، برای خنده است. پاره کردن خودتون زیر پست ها واقعا فایده نداره. نکن. شوخی، اینو شوخی، بخند. پاره نه. دیگه اصلا نه حال استعدادها رو میپرسی، نه دلت میخواد ببینیشون. چرا بی خود بیزد منو منفور جامعه میکنی؟ میخوای زیرا به منو بزنی؟ حداقل از یه روش دیگه استفاده کن. هفته پیش ولی خیلی کیف کرد. ببین هفته پیش تا حالا همینطور دارن میگن اون گروه کی بود، این چی بود، خیلی باحال بود. خب یه بار اگه بشه باهاشون یه مصاحبه بکنیم. حالا اگه احیانا نتونستن بیان، تصویری هم ما میتونیم مصاحبه بکنیم دیگه. الان اینجا یه دونه اسکرین گنده داریم که میتونیم مهمونا رو توش ما که دوست داریم منعکس کنیم.
نه واقعا. الان چیکار می‌خوایم بکنیم؟ استعداد الان ما مهمونش بیشتر می‌خوایم استعدادهای خوبتر، استعداد بهتر و بیشتر. بهتر، هی دارن بهتر و بهتر میشن. ولی 2 تا بیشتر نشون نمیدیم در هفته. ببینید دیدی؟ بابا زمان برنامه رو دارم میگم، به استعداد کاری ندارم که. باشه 2 تا رو با هم ببینیم دیگه. کارشون خیلی خوبه. واقعا ممنون از همتون. بازم استعدادها، کلیپ ها، کارهای هنریتون رو برامون بفرستیم به سوژه یاب در تلگرام. آخه ایش خوابیده بودی؟ بریم دیگه با خدا. کجا بریم؟ نه بابا الان بخش اصلیه بر مسابقه رو باید اجرا کنی. تازه ملت کلی اعتراض کردن، گفتن چرا جایزه آخر برنامه رو حذف کردیم؟ 2 تاشو می‌خوایم. 2 تایشو می‌خوام هم نمیشه دیگه. نه یه مژده باید خدمتتون بدم که میشه. میشه. ولی دیگه اصل پیشکشی رو دندونش رو نمیشماریم ما. یعنی آیفون 13 می‌خوایم و 12 می‌خوایم، نداریم اینا رو دیگه. اینا رو نداریم. 11 است. دیگه همینو قبول بکنید دیگه. برای همین اون سیستم آخر برنامه همچنان پابرجاست، ولی مسابقه یه چیز دیگه است. چیکار کنم؟ برو ببینم چه میکنه شرکت کننده این هفته. مرسی خیلی ممنونم. به مسابقه این هفته خوش اومدین. واقعا ممنون از استقبالتون، بی نهایت ممنون از تمام کسانی که توی لینک ثبت نام کردن، کامنت میذارن، ولی ما فقط هفته 1 نفر رو میتونیم انتخاب بکنیم، مثل قبلا که کامنت میذاشتین و 1 نفر قرعه به نامش میافتاد. اینم همونطوره. تو رو خدا اینقدر قرعه نزنیم. خلاص بگذاریم بریم سراغ مسابقه جعبه شانس و دوست عزیزی که امروز با ماست. خودتو معرفی کن عزیزم. سلام عزیزم، من سحر هستم از تهران. سلام سحر جان، تهران زندگی میکنی. چند سالته؟ من 29 سالمه. 29 ساله. سحر جان خیلی ممنون که شرکت کردی. یه کامنت بامزه هم گذاشته بودی، حالا نمیگم به کسی. صفحه رو میبینی کامل پشت سر من؟ آره کامل. همه رو میبینی، شماره ها رو؟ بله. خیلی خوب. از 1 تا 9 و مبلغ 1000 تومان تا 7 میلیون تومان پشت این جعبه ها پنهان شدن و امیدوارم که شانس با تو باشه و بیشترین مبلغ رو ببری. حالا اگه بردی چیکار میکنی با جایزت؟ فکر کنم مثلا ببرم که خب کار خاصی که ولی خب خوشحال میشه. اقلا با خاطر خوشحالی تو هم که شده ما این مسابقه رو ادامه میدیم. حالا فکر کنم 1000 تومان رو ببرم. بازم خوشحال میشی؟ خوشحال بشو دیگه. ببین برای مهم اینه که من دارم باهات صحبت میکنم. به قربونت برم، خیلی ممنون عزیزم. ببین مهم اینه، میفهمی گوش میکنی، میگه مهم اینه که داره با من صحبت میکنه. یاد بگیری. خیلی ممنون عزیزم. امیدوارم بیشترین مبلغ رو ببری. خب یکی از جعبه ها رو انتخاب کن، برات میذاریم کنار که مال خودت باشه. شانس تو چه شماره‌ایه بیشتر؟ 6. شماره 6. شماره 6 رو نگه می‌داریم برای سحر جان. شماره 6 خیلی خوب. 1000 تومان. مطمئنی بچه‌ها میگن حتما 1000 تومان توشه. خب حالا 3 تا دیگه رو انتخاب کن. 3 تا دیگه؟ آره. 3 تا جعبه دیگه باز کن که امیدوارم کمترین مبالغ توش باشه. هرچی مبالغ کمتر در وهله‌های اول باشه بهتره، به نفعته. حدس می‌زنیم؟ بریم شماره 1. شماره 1 رو برای سحر جان باز می‌کنیم. وای. همین اول بازی زدین تو ذوق این بچه آخه.
سحر جان یه شماره دیگه هم انتخاب کن لطفا. شماره 3. بچه‌ها میگن 5 ولی خودش گفت 3. 300,000 تومان. خب عالی عالی. یکی دیگه شماره 5. شماره 5 رو برای سحر لطفاً. وای وای یعنی چی؟ تقصیر شما هی گمراهش میکنی. یا تقصیر سیامکه. به خدا من عذرخواهی میکنم ولی گفتی که خوشحال میشی چون فقط با من صحبت خب حالا بذار ببینیم جعبت رو میتونیم ازت بخریم یا نه دیگه. تو جعبه چی میتونه باشه؟ خب 400,000 تومان میفروشی جعبت رو سحر؟ 400,000 تومان جعبه شماره 6 میفروشی؟ اصلا گیواب کرد. اصلا دیگه براش مهم نیست. ولی من الان برات باز نمی کنم. این پیشنهاد رو قبول. خیلی خوب تو جعبت رو فروختی ولی بازش نکنید. تو 4 تا دیگه هم انتخاب کن. میخوام ببینم پشتش چیه. 4 تا دیگه هم باز کن. شماره 8 ولی جعبت رو فروختی. شماره 8 شماره 8 رو برای سحر جان باز. 70,000. خب آفرین. خب دیگه شماره 2 لطفاً. شماره 2 100,000 تومان. خوبه بابا. خب 1000 تومان 3000 تومان 700,000 تا و 1 میلیون. 2 تا دیگه هم باز کن. شماره 9 خیلی خطرناکه. آفرین 1000 تومان بابا باز دیگه. آره خدا رو داریم رفت. شماره 7 رو برات باز میکنی. 1 میلیون. ای وای. خب حالا مطمئنی تو جعبت رو به ما فروختی دیگه یا نمیخوای عوض کنی با 4؟ اون یکی 90,000 تومنه دیگه. آره 700,000 تومان و 30,000 تومان مونده. 30,000 تومان و 700,000 تومان باقی مونده. تو جعبت رو به ما فروختی. نظرتو عوض میکنی یا نه؟ نه فروختی. خیلی خوب پس لطفا اول 4 رو باز میکنیم ببینیم که 700 این شیشه پشتیه خدا وکیلی. آفرین. ببین 30,000 تومان تو شانس آوردید. یک کف مرتب. و چون 30,000 تومان تو به ما فروختی بردی خانوم. برنده شدی. دمت گرم. تبریک بهت میگم. خیلی عالی بازی کردی. نحوه دریافت جایزه رو اتاق فرمان بهت اعلام میکنن. خیلی ممنون. قربونت برم. خداحافظ. مرسی. خداحافظ. خداحافظ شما. به افتخارش. واقعا عالی بود. به کی پرسیدی چون سلام؟ این چیه تنه تو این تنت نبود که؟ نه خب ولی قشنگه. قشنگ کرد. از کجا بردی؟ این بالا بود. چرا من برنداشتم؟ این به خاطر اینکه هدیه است. این کار یکی از خفن ترین طراحای مده که مهمون برنامه امروزمونه. مهمون برنامه امروز بعد واسه تو لباس آورده پوشیدی؟ بله اشکالی داره. حالا یه بارم ما یه کت قشنگ کی هست این مهمون؟ گلناز آشتیانی. فقط من مثل این که لباسم این شکلی نیست ها. واسه بقیه بچه‌ها میومدی دیگه. نمیشه. زنونه است اینا. زنونه مردونه اینا تعاریف قدیمیه دیگه. تموم شد رفت دیگه. الان زن و مرد هر کاری. مگه الان مد نشده آقایون لاک میزنن؟ بله اونم میشه. ولی خب نصف بازیکن‌های بارسلونا دستشون لاک داره. این واقعیت. این یک دونه دوختش می‌دونی چقدر کار داره. اولا که همش سراسر ابریشمه. به
هر دونش برای یک نفر طراحی شده. الکی نیستش که واسه یعنی این الان برای شما طراحی شده دیگه؟ بله این مال من مگه نیست؟ اینو آره ببین یک صحبتایی کردیم. اگه میخوای اذیتت نکنه صحبتشو کردیم دیگه. آره دیگه. خب آره دیگه. آره خیلی خوب. چه خبر؟ گلناز همه چی خوب؟ ممنونم. بچه‌ها اگه میخواین به مصاحبه بپردازیم. خب گلناز چه خبر؟ همه چی خوب؟ همه چی رو به راه؟ همه چی عالی. کاروبار چطور؟ این کرونا چه کرد با شما؟ واقعا توی اینداستری ما که فشن واقعا همه رو داغون کرد. چه تغییری کرده اصلا دنیای مد و فشن بعد از کرونا؟ تغییر خاصی نکرده ولی کسی خیلی دیگه اونقدر به فشن اهمیت نمیده که قبلا میدادم. چه جالب نکته‌ای که واقعا منم دوچارشم، چون من جزو آدماییم که همیشه دوست داشتم مثلا کفش، لباس، پیرن، کت، ولی الان دیگه راحتی نیست که هر چی راحت‌تر، هر چی بی درد سرتر، بدون درگیری. چرا فکر می‌کنی اینجوری شده؟ خب برای اینکه یه سال و نیمه که ما همه توی لاکداون بودیم و یعنی جای خاصی هم نداشتیم که بریم، یعنی اصلا هیچ ایونتی نبوده. حالا یواش یواش داره برمیگرده ولی فکر می‌کنم مردم هم اصولا دیگه خیلی دنبال برند نیستن، دنبال کوالیتی یا دنبال کیفیت و همون راحتی که گفتی هستش. خب تو به عنوان طراح چجوری اینو توی کارت؟ خب من که الان اصلا خیلی وقته که ردی تو ویر رو گذاشتم کنار و فقط جکت ها رو انجام میدم و جکت های منم سیزن نداره دیگه، همیشه یعنی همیشه میتونم بپوشم. بله. کاراتو بیشتر جاهای مستقل به نمایش میذاری و فروش میره، تو چجوری اینا رو پیدا میکنی؟ خب خیلی پروسه سختیه. الان خب خیلی زیاد شده از این، بهش میگم پاپ آپ، از این پاپ آپ زیاد شده و ما یه گروه هستیم که با هم کار میکنیم و دیزاینرهای سستینبل که پایدار. من امروز یه چیز جدید یاد گرفتم، فشن پایدار، که بیشتر ما دیزاینرها با همین گروه کار میکنیم و شهرهای مختلف برنامه میذاریم. پاپ آپ به فارسی چی میشه؟ این موقت شاپ های، مغازهای موقت، فروشگاه‌های موقت که مثلا برای یک هفته، یک ماه، کوتاه مدت برپا میشه. بله. حالا چه برای طراحی، چه برای غذا، شما برای این سبک کار با شما تماس میگیرن یا شما با یه جای به خصوصی فقط کار میکنید؟ نه خیلی زیادن از این جور جاها. میخوام ببینم چجوری میشه اصلا اقدام کرد برای همچین کاری. بهترین جا اینستاگرام و مثلا سرچ بکنیم پاپ آپ، خب خیلی جاهای مختلف پیدا میشه. مثلا من اینستاگرام بهترین چیزیه که اتفاق افتاده برای توی کار فشن مخصوصا. خب الان اینستاگرامو دارن تو ایران میبندن، چیکار کنن ملت؟ اینستاگرام دارن میبندن. آره ممکنه ببندن. یعنی راهکار جدیدی داری؟ شدن بستن. ممکنه هر آن ممکنه ببندن. دیزاینرهای ایران که خوب کار میکنن، یعنی کارشون خوبه، شو میذارن، حالا داخل خونه ها میذارن، ولی خیلی از این کاره که قبلا تو ایران انجام میشد، مثلا مزون یا شوهایی که توی خونه ها میذارن، اینجا تازه شروع کردن همونجوری حالت مثلا پرایوت یا مثلا چند نفر از دوستا دعوت میکنن. که این بیشتر به خاطر کروناست این اتفاق افتاده. آره دیگه. نه قبلا هم بوده ولی خب الان خیلی بیشتر شده. و تو مخاطب داری تو ایران، مشتری داری تو ایران، از تو خرید کردن؟ من قبلا یه بار کارامو بردم اونجا ولی یه 2 ماه بعدش کپی کارام در اومد بیرون و چون ایران کپی رایت چون ایران کپی رایت نداره خب کاری هم نمیشد کرد، ولی خب با همین کیفیت و با همین مدل نبودش، ولی به هر حال کپی کردن. به خاطر همین دیگه خیلی با ایران. خب چجوری عکس العمل نشون دادی نسبت به این کارهای کپی؟ یعنی مثلا ازشون خواستی؟ نه کار خاصی نکردم. فقط دیدی که کارهای تو رو کپی کردن دیگه جمع کردی اومدی؟ نه یعنی مثلا یه 2-3 ماه بعدش کپی کردن.
یعنی کارو خریدن بردن از روش مدل چینی‌ها که میرن روی ویتون خرید نمیدونم حالا کسی خریده بود رفته بود انجام داده بود یا اصلا دیده بودن. فکر کنم دیده بودن روی اینستاگرام. یه سری از عکسای منو برداشته بودن روی اینستاگرام خودشون گذاشتن و اینستاگرام خوبیش اینه که خب وقتی کانتکت میکنی برمیدارن روی اون صفحه آدمی که گذاشته. ولی من با یه وکیل صحبت کردم، گفت ایران کپی رایت وجود نداره، بذار خودشون خسته میشن و واقعا هم همین شد، چون انقدر دیزاینای مختلف و استایلای مختلف هستش که یه مثلا یه 2 ماه میان به من گیر میدم، بعد یه 2 ماه دیگه میرم به یه دیزاینر دیگه کارشون کپی میکنن. خب من الان یه سوال دارم، چون ما میدونی که توی کشور ما اوریجیناله. جان من اوریجینال. مال شما که من بعد از برنامه در خدمتتون خواهم بود و دیگه مال شما نخواهد بود بعد از برنامه. ولی خب الان تو برنامه بپوش حالش بده و استفاده کن. باشه دیگه شما رئیس. جان اصلا حواسمو پرت کردید، نفهمیدم چی می‌خواستم بپرسم. یه سوال خوبی هم بوده. خیلی سوال خوبی. خیلی سوال خوبی بود. حالا که یادم رفته بذار بریم یه سر اتاق فرمان تا یادم بیاد بعد می‌کردیم دوباره در خدمت شما خواهیم بود. من یادم اومد. من سوال یادم اومد. توی کشور ما جمعیت کشور به 4 قسمت تقسیم شده. یه عده خوانندن. به من چرا نگاه نه کلا من منظوری بعدی، یعنی کلا به سمت شما نگاه کردم به عنوان یک خواننده، بقیه هم خب به دنبال شما. یه عده دیگه طراح لباسن، یه عده مدلن، یه عده عکاس اون مدل‌ها. یعنی این 4 تا رشته‌ای هستش که ما تو اینستاگرام، تو پیج، توی وبسایت هر کی بریم یا عکاس فشنه یا مدل یا طراح لباسه یا خواننده است. چرا؟ چرا؟ تو مثلا چرا نرفتی دنبال یه رشته دیگه؟ من که خودم از اول، یعنی از بچگی دوست داشتم که همین یعنی فشن دیزاین اصلا نمیدونستم چیه، فقط فکر می‌کردم بعد طراحی بکنم و بعد لباس خودش داره درست میشه. بعد که یه بچه‌ام که بودم اتفاقا یه لباس خواب داشتم گذاشتم رو تختی شروع کردم بریدنش. رو تختی هم با خودش بریدم. ولی بعد که اومدم اینجا شروع کردم درس خوندن دیدم نه، بعد خیاطی یاد بگیری، کارهای طراحیش هست، همه این چیزا هست. خب ایران، خوبی ایران و بدی ایران اینه که طراح بودن خیلی راحته، چون یه طرحی رو میکشی، یه طرحی کپی میکنی، بعد میری میدی خیاط بر درست میکنه. یعنی هیچ چیزی از پترن کاتینگ خوبیش بود یا بدیش بود؟ هم خوبه هم بده دیگه، یعنی راحته دیگه. ولی خب راحته ولی خب برای یک طراح مثل تو چیزی یاد نمیگیری اونقدر که بخوای حالا مثلا ادامه بدی. شما تو خانواده‌تون اصلا کسی هست توی کار طراحی یا کار هنری باشه؟ من پدرم کار هنری میکنه ولی نه اونجوری کسی خاصی نبوده که بخوام ساپورت بشم از نظر اینکه کسی توی کار خودم باشه. ولی خب به هر حال وارد این رشته شدی، حمایت خانواده رو داشتی یا گفتن نه خانواده من مهندس و وکیل شد؟ خانواده‌ای بودن که علاقه به دکتر و مهندس شدن بچه‌شون نداشت؟ نه یعنی میگفتن هر چی خودت دوست داری برو دنبالش. یه دونه بچه بودی؟ بله. یه دلیل باید داشته باشه یه همچین چیزی، وگرنه 2 تا بشن بچه‌ها دیگه محاله. اجازه بدن هر کدوم این 2 تا بخوان کار خودشون رو انجام بدن. اون دکتر اون مهندس. تموم شد. چطور شد که فهمیدی که تو این استعدادو داری و میتونی بکشی، میتونی خودت خلاق باشی، لازم نیست کپی کنی؟ از کجا فهمیدی؟ خب من از بچگی کلاس نقاشی و اینا میرفتم و وقتی که اومدم اینجا خب بوردینگ سکول رفتم و فاندیشن که خوندم، خب بعد دیگه رشته‌مو انتخاب کردم که همون فشن دیزاین بود. فرقش حالا با کشور خودمون اینه که
زمانی که من گریجویت شدم که نمیگم چه زمانی خیلی سخت بود رشته ما، یعنی انقدر کامپیتیشن زیاد خیلی 20 25 سال پیش اصلا خیلی داغون بود اون موقع رشته اصلا مال من عوض شده. نه ولی واقعا عوض شده. الان خب خیلی دیگه فشن نمی‌کنن چون خیلی زیاد شده دیگه فشن دیزاینر، یعنی با این اینستاگرام که پیش اومد دیگه همه شدن دیزاینر، یعنی همه برای خودشون یه پیج زدن که اون بد نیست البته، که بد نیستش ولی خب دیگه خب خیلی هم زیاد شده. یعنی به نظر من الان که توی دانشگاه درس نمیدم ولی منتور هستم به بچهای دانشگاه میگم که خب برین مسترتون یه چیز دیگه بخونین، برین حتما بیزنس بخونین، فقط طراحی کافی نیستش. من خوندم که انجام دادی، یعنی توصیه‌ای که می‌کنی رو خودت هم انجام دادی. بله ولی من الان اگه بود حتی شاید بیشترم میرفتم، یعنی بیشتر روی بیزنس فوکس میکردم تا روی دیزاین. یعنی تو فکر می‌کنی کریتیویتی و خلاقیت خوبه ولی اصل قضیه اینه که بیزینس رو بلد باشی و بدونی چه جوری این کارو انجام بدی. فقط کریتیویتی نیست، یعنی ما چیزی که تو دانشگاه یاد گرفتیم خیلی اینجوری بودش که ایندیویدوال باشین، مثلا دیزاینر مثل جان گالیانو یا الکساندر مک‌کوین، تمام این دیزاینرهای معروف مثل اونا باشیم و ما همش تو فکرمون این بودش که خب وقتی گریجویت میشیم بشیم یه دیزاینر و مثلا خب خیلی معروف بشیم، ولی الان دیگه همچین اتفاقی نمیفته. اولین کاری رو که به صورت حرفه‌ای طراحی کردی، تولید شد و ارائه شد، عکس‌العمل مردم و مخاطب چی بود؟ خودت چه حسی داشتی؟ اولین کار داستان چی بود؟ خب اولین کارم که خب حالا گریجویت که کردم یه گریجویت کالکشن داشتیم که بعد درست می‌کردیم و حالا فشن شو داشتیم. اون هیچی، من تو این یه سری کانادا رفتم که اونجا یه کامپیتیشن شرکت کردم. من اون کامپیتیشن رو بردم و خیلی تبلیغ کردن، خیلی استقبال کردن و برای فکر کنم یه 5-6 سال بعد از اونم فشن شو میذاشتم، تورنتو فشن ویک، لندن فشن ویک، که دیگه بعدش دیگه خودم خیلی خسته شده بودم چون در سال بعد دو بار این فشن شو بذاری و سیزن عوض میشه دیگه، یه زمستونی یا تابستونی، که بعد دیگه روی همین جکت ها فوکس کردم و زندگیم خیلی راحت تر شد. خب حالا اگه بخوای یک نفر، یک سلبریتی لباس تو رو بپوشه، این جکت ها رو بپوشه، من دیگه مشخصه. سوال ببین من هیچ موقع نمیگم سلبریتی، اصلا من سلبریتی نیستم. من آدمای معمولی مثل خودمون، مثل حالا شما که سلبریتی هستی. نیستم. من یه آدم ساده بده بپوشم فقط چون تو تلویزیونم بیشتر میبینم. ولی آدمایی که تو خیابون اگه ببینم میپوشن خیلی خوشحال‌ترم میکنه تا اینکه مثلا یه سلبریتی یه چهره شناخته شده بپوشه. اون کارا رو کردم قبلا، مثلا توی ووگ بودم، توی تن سلبریتی های مختلف بوده، ولی اونقدر دیگه الان اونا اصلا هیچ بر من هیچ اهمیتی. کدوم سلبریتی مثلا؟ شرل، اینا همشون چیزن انگلیسی از این اشکال نداره. شرل کرال میدونین؟ من میشناسم. شما میدونی خواننده است. مال چه بندی بود؟ یه گرل بند بود. آره یه گرل بند بود. Girls Aloud. آره. Girls Aloud. شما مثل که بیشتر میدونید. چون خواننده است. دیگه الان یادم نمیاد دیگه مدلای معروف پوشیدن. پس خیلی سال پیشه. تیراندازی چطوره در طول این سال؟ خیلی خوبه. تیراندازیت خوبه؟ خیلی خوبه. اینو که سالیانه پیش انجام شروع کردم. تازه شروع کردی؟ تمومه. کار تموم. خب رسیدیم به بخش مسابقه و همونطوری که در جریان هستید بخش مسابقه بخش خیلی حساسیه که ما باید این لیوان ها رو از رو میز بریزیم زمین. گوش میدیم بچه؟ بله باش. پرسپولیسی هستی یا استقلالی؟ چلسی یا لیورپول؟ چلسی. آبی رو پس شما میزنی، قرمز رو هم من. خوبه؟ تیراندازی هم که یاد گرفتی دیگه، خیلی راحت. اینا گلوله است، گلوله اضافه هم داری، گلنگدن رو میکشی به اون سمت. به من بزنی برنده نمیشی، ممکنه بلایی دیگه سرت بیاد، ولی
یه کاری کن که بچه آماده این؟ هر کیو میخواین تشویق کنید به من هیچ ربطی نداره، فقط شادی جان 1 دقیقه فرصت داریم دوتایی با هم. شما آبی رو میزنی، من قرمز، هر کی زودتر تموم کرد. نه دیگه اینجوری نه. چجوری پس؟ خب یعنی چند تا بعد اینا؟ هر چقدر اینجا هست. اون 4 تا تموم شد، هنوز داشت جا، میتونی از اینا استفاده کنی. آره. فهمیدی؟ آره. خب 3 جان 2 1 من اشتباهی تازه اونی هم که زدی من زدم با سر. خیلی سریعه، من سریع نمیتونم. اینی هم که داری میبینی ریختی رو من زدم. همش رو که شما نزدی که. آره دیگه 9 تاشو زدم فقط. شما تقلب کردی، بهت گفتم تموم ادامه داری به خاطر تقلبت. شدی سینا جان. من بلند شدم. آره شما بلند شدی. بعد ببین اینجا نگاه کن. من اصلا بلند شدم. مستقیمه. زاویه رو من داشتم اونور میزدم دیگه. زاویه رو نگاه کن. تو ببین اینجوری این ضرب داره. نه دیگه. تو از این ور داشتیم از اون. باختی دیگه. شورای حل اختلاف بگیم بیاد. حالا بذارید بچه‌ها مسابقه رو تموم می‌کنیم، بعد من تکلیف این قضیه. من این بازی رو حالا چون شما باختی. جان. بله لطفا. من چجوری باختم؟ شما باختی. مرسی. مرسی گلناز. خیلی لطف کردی. قربونت برم من. به هر حال گلناز جون چون باختی این 2 تا ژاکت رو میذاری و قربونت برم من دیگه. خیلی لطف کردی اومدی. خیلی محبت کردی. این برنامه شما اینجوریه؟ دیگه به هر حال یا بعد خودت کادو بیاری یا نیاری دیگه، ما دیگه میگیریم دیگه. قربونت برم. دمت گرم. خیلی حال داری و ممنون و متشکرم. امشب مهمون ویژه داریم، اجرای ویژه داریم به یاد هنرمندی ویژه. بسیار عالی. کویر دل از مرجان عزیز رو بچه‌ها آماده کردن با صدای طناز. بسیار عالی. رفتی و بی تو دلم پر درده، پاییز قلبم ساکت و سرده، دل که میگفتم محرم با من، کاشکی میدیدی بی تو چه کرده. ای که به شب هم صبح سپیدی، بی تو کویری بی شامم من، ای که به رنجام رنگ امیدی، بی تو اسیری در دامم من. با تو به هر غم سنگ صبورم، بی تو شکست تاج غرورم، با تو یه چشمه روشن، بی تو یه جادم که سوت و کورم. ای که به شب هم صبح سپیدی، بی تو کویری بی شامم من، ای که به رنجام رنگ امیدی، بی تو اسیری در
چشمه اشکم بی تو سراب، خونه عشقم بی تو خراب، شادی یا بی تو مثل حباب، سایه آه نقش براب. رفتی و بی تو دلم پر درده، پاییز قلبم ساکت و سرده. ای که به شب هم صبح سپیدی، بی تو کویری بی شامم من. ای که به رنجم رنگ امیدی، بی تو اسیری در دامم من. ای که به شب هم صبح سپیدی، بی تو کویری بی شامم من. ای که به رنجم رنگ امیدی، بی تو اسیری در دامم من. صدای مرجان من خیلی دوست دارم. خیلی عالیه. صدای فوق‌العاده زیبا. بسیار زیبا. مرسی از تناز با این اجرای بسیار زیباش. و همینطور بقیه برای بچه‌ها. دمتون گرم. رسیدیم به پایان برنامه. شما میتونید دیگه الان بری قشنگ بخوابی. گرسنه نیستی یعنی واقعا؟ نه فقط میخوام چرت به پایان برنامه این هفته رسیدیم. مسابقه سر جاشه. کامنت زیر پست مربوط به برنامه امشب میذارید. اما این مهمه. اما دیگه به اون سادگی نیست. عکسی که من میذارم توی پیجم با عکسی که شادی میذاره توی پیجش، 2 تا عکس اول از آلبوم برنامه امشب فرق دارن با هم. یه فرق دارن فقط. این فرق رو پیدا کنید، کامنت بنویسین و شانستون امتحان بکنید. این از این. درست مشخص بود دیگه. اگه میخواین برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بکنید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. این کانال تلگرام بنده است. این یکی البته کانال یوتیوب هم هست. پست مربوط به برنامه رو که میخوایم برین زیرش پیدا بکنید ببینید فرقاش چیه. شادی خانم تو پیج خودش میذاره، منم توی پیج خودم. این دوتا رو با هم مقایسه کنید. 2 تا پیج مختلف رو، پیج شادی رو با پیج من مقایسه کنید، تفاوتش رو کامنت بذارید. ممنون.